حالا عجیب بهت بگم، تایم داریم هنوز؟ هر چقدر میخوای. اوکی. ببین اینو من یادم رفت بگم تو بحث آکسفورد، تو آکسفورد چون همه وضعشون خوبه دراگ سنگین میزنن، دراگایی مثل کوکائین هر شب، چون میدونی که خیلی گرونه. من خودم تو عمرم دراگ امتحان نکردم و برای خودم ردلاین میدونم، گرچه شاید احمقانه باشه ولی خب ردلاین نه شخصی کاملا خودم. درسته. منم اگه بتونم برگردم گل نمیزنم، اگه بعد روزی که گل زدم گل نمیزنم. اصلا گل که واقعا من یه ریسرچ یادش خوندم ترسناکه ادیکشنش، چون فیزیکال نیست، اکثرش منتاله و میگن افسردگی خیلی شدیدی بهت. اصلا ببین دیزاین THC روی گل برای این بوده که یه حیوان میاد بخورتش چت کنه اونجا بمونه تا بمیره. این چیز دفاعیش بوده، این سلاح دفاعیشه. کارش این بوده که آقا بیا اینجا ما تو رو خوشحال نگه می‌داریم، بی خیال غذا شو، تو انقدر خوشحال بمون تا خوشحال گشنگی بمیری. اون موقع حیوانی به اسم آدمیزاد اینو برمی‌داره خیلی فان میزنه بعد غذا میخوره روش میگه دود کره کردم چون روش نباید غذا برسه دیگه. میخواد یکایی کنه غذا نرسه، غذا برسه خیلی حال میده. آره میدونم کره خوری بهش میگن اشتباه نکنه. درست خیلی داستان عجیبیه. من خودم به شخصه آدمی بودم که مخصوصا تو ایران که بودم خیلی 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 حساس بودم سر این که من خانواده خدا رو شکر مشکل مالی ندارم، وضع مالی اوکی، و از اینا بودیم که هر هفته حداقل یکی دو روز مهمونی یا نمیدونم ما اهل اصفهانیم چون باغ رستوران فلان، و این داستان الکل هم اکثرا بود. مشروب من معتقدم مشروب از دراگ بدتره به شخصه، فقط لیگاله مشروب و سیگار. ماریجوانا هم داره همین تو واسش میفته به نظرم، تا 10 سال دیگه در کنار اون دوتا یه کلکسیون میشه. اینا فقط چون سود خیلی زیادی داره تبلیغ میشه که نه اوکی، مثلا پیکی بلایندرز تو ببینی کلی مورفی همش داره هوف سیگار میکشه. چرا؟ خب این یه کد مخفیه دیگه، خودت میدونی تو بحث مارکتینگ کد مخفی داره بهت میگه که اوکی نورمالایز کن این داستان و سود بره بالا. از این داستان که بگذریم، بعد من بچه که اونجوری بودم که تو رو خدا نخورین اینقدر آبروم رفتارتون چیه، بعد خیلی هم توهم معروف بودن داشتم. حالا مثلا بچه 6 ساله سگ نمیشناستت، رفتی واق رستوران همه ملت الکل رو هوا فندک بزنی کل رستوران آتیش میگیره، گیر دادی به خانواده‌ات که چرا مستن. و من اینجوری بودم که آره من تا آخر عمرم لب به الکل نمیزنم، لب به سیگار نمیزنم، من بابام سیگاریه. بعد خب گذشت، من تو سن 15 16 من سر پیکی بلایندرز ته سیگارای بابام جمعه که نمیرفتم واقع برداشتم. از اولین اکسپریانس هم خانواده‌ام قطعا این ویدیو رو میبینن، دارم رازو نمیدم که داستان چی بود. اینا رو ته سیگارا رو تو هموم آتیش میزدم، بعد این احمقا اسپری دودرانت برمی داشتم تو همون که بو بره، نگو حالا اون بو تو رطوبت همون میمونه اسکل زایست، چرا باید دودرانت بده یا همون به چه بهونه ای. مامان منم از اینا بود که من دبیرستان مثلا اینا میرفتم مسافرت مهمونی میگرفتم، میگفت فرش 2 سانت جا به جا شده، میگفتم بابا تو سایکوی تو چه جوری میفهمی من چیکار کنم از دست تو. دیوونه شده بودم. من یه خواهد زیاد کنم یه حرفتو یاد نره. بگو اینی که میگیم مامانه، من یه بار آدم میوردم تو اتاقم یه حالولی بکنیم، بعد ماهانم هی میرفت تو بالکن سعی میکرد نگاه کنه، هی میرفت تو بالکن مثلا اگه لای پرده من انقدر باز مونده و یه اونجا چیز مینداخت، بعد در رو باز میکرد میومد تو میوه میو اینا. بعد یه روز که کسی خونه نبود گفتم مامان چیز مریضی اینا داری؟ گفت نه چرا؟ گفتم دوست داری مثلا کون منو ببینی یا مثلا بیا برو بشین به هم دیگه؟ گفت این چه حرفی میزنی؟ گفتم چه کرمی داری که وقتی من یه آدم میام تو اتاق هر 5 دقیقه تو میای تو؟ گفت نه من میخوام بهتون حال بدم، من بهتون آب میارم غذا میارم. خب خانم گل یه بار بیار بگو آقا بیا این میاد. اول میوه رو میاری، بعد شیرینی میاری، بعد چای میاری، بعد کیک میاری، بعد آب میاری، بعد نوشابه میاری، بعد چیز یه دفعه بیا بشین. آره دیگه گفتم هر 10 دقیقه تو داری میای تو، من که اسکل نیستم، تو داری میای مچ بگیری. آره من اون تو رفتم یا ترتیب یارو بدم، خبری نیستش، فیساغورس نیست داستان.
تو درو باز کنی کونه منو ببینی، خب من دیگه روم نمیشه تو چشای تو نگاه کنم، من بی‌آبرو میشم دیگه، راحت نیستم کسی بیام تو اتاقم. چرا میخواین راحتی از من بگیری؟ چه میخوای من تو با هم بی‌آبرو بشیم؟ منطق چیه؟ چه سودی داری میرسونی که بیای تو اتاق؟ ولی خودش من نگاهی کرد گفت من دیگه نمیام تو اتاق. مذاکره اصلا هنر مذاکره 10 از 10 سوال. من واقعا میخوام ازت یاد بگیرم این داستانو و یاد میگیرم. من یه روز تو رو حضوری میبینم و این رازا رو از زیر زبونت میکشم. اصلا خیلی عجیب غریبی تو این داستان. پس اینم فقط ببخش اینو میخوام به تو بگم چون میدونم یادم میره اگه بهت نگم. اینو مامانم تعریف میکنه، اینو من هیچ جای داستانو نمیدونم. میگه که 5 سالم بوده زنگ میزنم به آرایشگاهمون، به کارگرمون میگم زنگ میزنم به مامان، گوشیو میگیرم بعد میگم مامان من میخوام سیگار بکشم اوکیه؟ بعد مامانم شروع میکنه داد بیداد کردن که یعنی چی، گو خوردی، از کجا دیدی این مزخرف و فلان، داد بیداد میکنه. بعد خودش تعریف کنه، میگه من گفتن پسرت میخواد با حرف بزنه، گفتم ای جونم پسرم زنگ زده، خب 5 سالشه بود گوشی گرفته، گفت جونم عزیزم. بعد میگه اینو شنیدم شروع کردم سر داد بیداد کردن که یعنی چی گو خوردی سیگار چی میگه اصلا کجا این مزخرف. بعد میگه همین داشتم داد بیداد میکردم، برگشت گفتی که من یه بچه‌ام نمیدونم، زنگ زدم از مامانم بپرسم این خوبه یا نه، فقط یه کلمه بگی نه کافیه، گوشی رو روم قطع کردی. بعد میگه گوشی اینجوری نگرش بودم تو آرایشگاه، بعد نگاه میکردم که یه بچه 5 ساله منو کیشومات کرد تو یه جایی که هیچ چی ندارم بهش بگم. بعد گوشی رو قطع کرده. کیشوماتمون داستان این تو 5 سالگی چیزا ببین پراکورکت بریزه. خیلی جالبه واسه خودم، هر وقت میشنم میگم واو. اندرو تیت و جردن بلفورت زمانت رو بشناس. ببین خیلی خوبی تو سوال، خیلی خوبی. من مامانم دقیقا مثل مامان توه، ولی اون درصد دخالت و فضولشی 1%، حالا 2% پایین تر. یکم هم خب بند خود مامان من از سر محبت این حرکت رو میزد. من یادمه مثلا حالا من پارتنرم نه دوستم میومد، اگه من دوست دختر خیلی دارم بین دوستا، میومد خونمون مثلا داشتیم فیلم میدیدیم، مثلا خیلی صبریا مثلا هیچ احساسات و ایموشنی هم بینمون نیست، این آدم نشستیم داریم فیلم میبینیم. مامانم خب الان توت فرنگی آوردم و شکلات، مثلا 5 دقیقه بعد چه میدونم الان تایم شامه، 5 دقیقه بعد الان تایم دسر، میگم که اوکی فیلمو نمیفهمم، هی دارم میزنم 10 دقیقه قبل 10 دقیقه فیلم رسید به اول دوباره میشه لطفاً. بعد گفتش که آره من میذارم پشت در، گشنتون شد بیاین بخورید. بعد اون داستان دیگه هیچی پشت در نبود. برای 2 ساعت هیچی نبود دیگه پشت در. یادش رفت. نه آخه دروغ میگم، فقط میخوام بیام مچ بگیرن و من اصلا نمیفهمم که چرا باید مچ بگیریم، کی تا حالا ببین به نظر من ذوقم هست، مثلا تو پدر مادر ایرانی مثلا داریم که آره بچه‌م داره ترتیب یکیو میده، میدونی احتمال داره به نظر من این هم باشه که اوه پسر منه فلانه، وای اولین بچه‌مو بذار ببینم، امیدوارم دیمونیتایز نشی سر این کلمه. و یوتیوب دیوونه است، یوتیوب واقعا دیوونه است. اوکی خب خیلی عالی. و به نظر من شاید واسهشون جذاب باشه با توجه به کالچر ایرانی، ولی تهش باز با این حال اصلا منطقی نداره برای من که، یعنی من بچه دارشم یه روزی اینجوریم که اوکی اون فضای شخصی توه، هر غلطی میخوای بکن به من ربطی نداره، نکش طرفو، حامله نکن طرفو، برو خدا پشت و پناهت. آره منم موافقم، منم کاری واقعا ندارم. ما تو ایرانش 30 سال پیش دختر 15 ساله رفیق خواهرم حامله شد، میدونی چی دارم بهت میگم؟ بعد تخمی طرف توپل بود نفهمید حامله شد، فکر می‌کرد داره چون بچه داره چاق میشه، اینم جزء چاقیش دیده بود، دلدردم داشت. خب میگه دلدردی داریم، خب بچه بوده خیلی راحت تحمل می‌کرده. آقا یهو میزاد، فکر کن بچه 15 ساله میزاد، آره میره بیمارستان، بعد میفهمن که حامله است و میزاد. بعد بچه به دنیا میاد، بعد به باباش نمیتونن بگن، به بابا نمیدونن بعد چی بگن، بچه خونه ماه و بابای من بلند شد رفت به بابای یارو، فکر کن بابای یارو بود که مثلا مشمم داری دخترت هست رعنا بچه داره، رعنا 15 ساله من یعنی چی بچه داره؟ آره 14 یکی بوم شکا بوم بوم. حالا تو بیا به عجب اون چه داستان سختی بود. وای من مغزم داره سوش میکشه. واسه همین میگم اتفاقی که بخواد بیفته میفته دیگه.
آره ممکن. تو باید باشی، کمک کنی، ساپورت بدی. من اگه دوست دارم بچم تو 15 سالگی حامل شه، نمیخوام همسایه یا رفیق فابریکم بیاد به من بگه، دوستم خودش بیاد به من بگه. میدونی؟ وای خدا اینا دهنت بشنی و جمله رو طلاق کوب یه جا قاب کنن بزنن تو پدری میدون نمیفهمه. مثلا ونکوور. بنده رو بهتره ببین بره گم شه. دختر پسر پدر من ایرانی دعوام شد با یکی، دعوام شد تو کامنت های اینستا. من از این آدمم که خیلی آدم بیزی ام ولی اهمیت میدم به مثلا اینستاگرامم، توی کامنت ها دیسکشن میکنه. یا یه پست گذاشته بود که آقا انگلیس به خاطر اینکه فرستشون اومده روی 12 سال پسر و دختر روی 13 سال، اینا اومدن از 18 کردن 16 سال لیگال ایجو، در صورتی که اصلا هیچ کی توجه نمیکنه رو 13 12. باز با این حال اون خیلی اختلاف داره و دارن آقا اینجا سکس ادویکیشن آموزش میدن. بعد اکثر مردم گفته بودن که نه ما از زن زندگی آزادی این داستانو نمیخوایم، چه بهتر فلانه. یعنی چی؟ من اصلا دوست ندارم یارو مثلا بچه 13 ساله دخترم تو مدرسه بهش یاد بدن چجوری از کاندوم استفاده کنه. بعد من اومدم گفتم که ببین تو نمیتونی تغییر جنریشن رو کنترل کنی، یه چیز خارج از کنترل من و توه. یا دختر یا پسرت این کارو میکنه بدون اینکه به تو بگه، یا این کارو میکنه با وجود اینکه به تو بگه. تو دو تا آپشن داری، تو اصلا آپشن 3 نداری. بعد اینجوری بود که نه تو اصلا کی هستی، اجنبیه فلان. بعد این مثلا فکر کنم 20 تا ریپلای خورده بود، من کم نمی آوردم، اونم از رو نمیرفت پر رو. بعد من اینجوری بودم که آقا تو باید یاد بدی ایدز چیه، اچ پی وی چیه، هپاتیت چه کوفتیه. تو دوست داری بچت مریض شه یا اینکه نه بیاد اگه اتفاقی افتاد حامله شد مریض شد بیاد دیگه بابا مامان آقا این بلا سر من اومد. نمیفهمن یه طورشون واقعا حس کنم مغزشون کشش نداره که این داستانو بفهمن. یه دونه مپ هستش براتون جالب خواهد بود، نگاش کن حتما. هر کیم نگاه میکنه این کارو بکنه براش جالب خواهد بود. بزن مپ دنیا رو گوگل بهت نشون بده، کالر کودد بیس روی آی کیو، بعد میبینی دنیا رو روی رنگ. خب بعد اون قسمت آی کیو سرچ تو عوض کن، بزن ریلیجن، بعد مپ ریورس میشه. خیلی جالبه. یعنی هر جا که احمقه دین بلده، هر جا که باهوشه دین بلد نیست. یعنی همه کشورهای باهوش خوبه. به نظر من میدونی چرا خوبه؟ به دین به نظر من اصلش واسه یه ابزاره، یه طوله. خب یه سری آدم احمقن، یارو آیکیش خب پایینه، نمیفهمه، گاوه، اینو نمیشه کنترل کرد. این باید بیاد توی سری قالب داستانای دینی یه سری قوانینو تو اون زمان بهش بگن، خب که بفهمه یارو از این گاو بودن در بیاد. این مغزش طوری طراحی شده که به قانون ریاکشن منفی میده ولی با داستان حال میکنه. این تبدیل به ابیوز و سوء استفاده شد به نظر من توی سالیان دراز و خیلی جدی گرفتن. از این جایی به بعدم که اون مغزی که دینو داره، تو داری راجعش صحبت میکنی که دینو باور میکنه، وقتی میاری آزادش میذاری به زمین صاف باور میکنه، به جن و دیو باور میکنه. متوجهی؟ خب اینا هم ادیان جدیدن، ادیان مدرن. ببین از کی دیگه معجزه تموم شد؟ از وقتی که دوربین اومد، از وقتی که تو میتونی وقایع رو ثبت کنی. خب این یه نکته است. من به نظرم دین یکی از چیزهای خیلی خوبه، چون اگه نباشه یه سری نمیتونی، اصلا غیر قابل کنترل میشن. تو فکر کن کسی که دخترشو میکشه، این آدم به همون دینش هم پایبند نباشه، ول تو جامعه بچرخه، غیر دختر خودش 10 تا دیگه هم میکشه. به این سایدش هم ما باید نگاه کنیم. آره نمی‌فهمم. ولی خب یه بعدی هم که داره، آدمایی که پتانسیل هوش بالا رو دارن هم ممکنه بگیره دیگه، یعنی خرشون کنه. خیلی دارک این داستان. نه من واقعا خیلی آدم باهوش کم میبینی که مثلا توی دانشگاه من حتی یک دونه معلم ندیدم که به دین باور داشته باشه، کل دانشگاهمون. بعد یادم یه جلسه بود یه جا داشت تو تلویزیونش نشون میداد، یکی داشت صحبت می‌کرد، میگفتش که موضوع دین خیلی بد شده تو دانشگاه‌ها، در لولی که اگر باور داشته باشی باید الکی بگی نداری، چون که همه مسخرت میکنن. مثلا اون حالا با همین منطق من یه رفیق دارم که خدایی آدم خیلی باهوشی نیست، یه آدم خیلی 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 معمولیه. خب من نمیخوام بهش بی‌احترامی کنم چیزی. آره. بعد این آدم تمام زندگیش
چیز میز میفروخت، یعنی توی مغازه کار میکرد که مثلا به اصطلاح مثلا تلویزیونشون رو میفروخت. میفهمی چی میگم؟ قسمت مثلا تو CS کار میکرد، قسمت ماشین لباسشویی کارشون که یه جا وای میستاد میگفت این قرمزه قیمتش اینه، این سبز قیمتش اینه. بعد لوازم خونگی اوکی. بعد این مغازه ورشکست شد. این دوست ما بیکار شد. بعد از یه سال بهش زنگ زدیم حالت چطوره؟ گفت آره معلم شدم تو فلان دانشگاه. من چی درس میدی؟ گفت بیزنس. خب مثلا چی یه کاری کردم تو خودم که شلوارمو بعد تو یه ماه عوض میکردم. یعنی اگه قراره ایشون به بندم بیزنس درس بده بهشاش توی چیز دانشگاه. ولی منظورم اینه که اونی هم که مثلا تو دانشگاه میبینی دین و باور داره، این شخصیته سیستماتیکلی یه چیزی به یه چیزی بی ربطی وارد میشه و 20 سال توی یه دانشگاه تخمی بوده، بعد از 20 سال واقعا یاد گرفته اون چیزی که انقدر کرده، بعد یه دانشگاه اصلی میاد میگه آقا بیا اینجا این کلاس رو بشو اسیستنت. بعد اون شخصیت که میرسه به دانشگاه شاید به دین باور داشته باشه، ولی کسی که واقعا باهوشه نمیتونی به دین باور داشته باشی، چون مثل این میمونه که چند تا مادر تو میشناسی که به پینوکیو باور دارن یا به گودزیلا باور دارن؟ هیچکی. صفر. خب برای اینکه منطقی نیست. دینو یه داستان دیگه است که یه سری آدم اومدن گفتن این منطقیه، روش پافشاری میکنن که این واقعیه، این واقعیه، این واقعیه، این تاریخیه، هیستوریکاله. پس فقط یه آدمی که احمقه میتونه بهش باور کنه، چون آدم احمق به پینوکیو هم باور نکرده، به هری پاتر هم باور نکرده، به هیچ چی باور نکرده. همه اینا رو میفهمه شوخی ان و داستانن. اگه هم بهش بری بگی به هر کی برو به خمینی و بیار بیرون بهش بگو آقا پینوکیو واقعیه، اون بهت میخنده، میگی بابا دیوس تو که آردی به یه داستان خوشی دیگه باور داری، چرا اینو نمیتونی باور کنی؟ نه آره جواب نداره بهت بده، ولی شروع میکنه مغلطه کردن. آدم باهوش نمیتونه به دین باور داشته باشه. اگر کسی ته ذهنش 1 در میلیون میگه شاید جدی باشه، بفهم که اونقدری که فکر میکنی باهوش نیستی، بفهم اون مغزیو که فکر میکنی نداری. حتی اگه آیکیو تست دادی بهت گفته فلانی اشتباه بوده، روز خوب بوده، اون سوالا که بین بی و سی موندی گفتی شارسی بزنیم سی درست اومده، اون باعث شده که بدونشون بده آیکیو بالاست. یا به نظر من مثلا اگه مثلا آیکیو 120 تو میتونستی 180 باشی، الان اون 120 100 تو نیست. میدونی چی میگم؟ یعنی مغزت باز پتانسیل داشت، ریدی تو سلولای مغزت. نه چون خیلی بده. مثلا من مامانم بابام یه داستان داشت، یه آدم درست کرده کاراکتر به اسم مامیشکا، بعد شکلات میده به دختر من، میگه که مامیشکا آورد، و مثلا که مثلا نگه شکلات تو خونه وجود داره، یه دونه ظاهر میکنه دیگه نگه بیشتر میخوام، میگه نه مامیشکا یه دونه آورد و یه دونه بیشتر نبود، از این حرفا. بعد داشت میگفتش که حالا میخوام بهش بگم اینطوری، مامیشکا گفته بعد بوس بدی به من که بتونم ازت بوسش کنم. گفتم بابا من اوکی ام با این کاری که داری میکنی، ولی فقط یاد باشه داری به این بچه یاد میدی که مزخرف وجود داره. یعنی تو داری بهش میگی پس جن هم میتونه وجودش باشه، خدا میتونه وجودش باشه. این شورش از اینجاست. یعنی این پس برای روز بلند شه بره نماز بخونه، من تقصیر تو میدونم. خواستم فقط بهت بگم، از الان بهت دارم بهت میگم، بدن 10 سال دیگه بهت گفتم دیوس نگی که اوه چرا به من میگی. بعد گفت در راست میگی واقعا، من دیگه نمیکنم کارو، تمومش کرد. مثلا من پاشه روز اول گفت بابا نوئل وجود داره، گفتم فلانم تو بابا نوئل، یعنی چی بابا نوئل وجود داره؟ گفت نه به ما گفتم وجود داره. گفتم خیلی خوب پس من مثلا امسال کادو نمیخرم، ببینیم بابا نوئل واسه چی میاره. ببین بابا نوئل میاره یا نه. بعد کریسمس هیچ چی کادو نگرفت. بعد پروکورکش ریخته بود، میگه چرا کادو نیست؟ گفتم بابا نوئل من نگفتیم، ما به امید حرفتون نشستیم، مثل اینکه شما اشتباه گفتی، وجود نداره. بعد نشون بشه گفتم منطقت چطوری میخواد توی آتش بیاد تو لام، اصلا این سوراخو نگاه کن چجوری آدم خاطر رد شه. منطقه چیه که یه آدم قراره یه شب همه جای دنیا بره؟ این کارتونه، این فیلمه، شوخیه. من نمیخوام به تو مزخرف بگم. آره من روز بچه خیلی من گفتم کار اشتباهی کردی، نه بچه با بچگی کنه، نه بچه بگی کنه، بچه روز اول همه چی رو بفهمه. بچه نمیتونی اسکل کنی بعد بگی اسکلیش کیوته چون تو احساس خوبی بهش میکنی. تو وقتی یکی میگی جن وجود داره داری بهش اسکلش میکنی. من قبل از تو داشتم با یکی اینترویو میکردم، میگم من بچه بودم ایده جن رو دوست داشتم، وقتی مثلا توی اتاق تاریک میشد یه آدمی شخصیتی میدیدم به عنوان روح، باهاش بازی میکردم. بعد که بزرگ شدم شروع کردم ازش ترسیدن، چون بهم گفتن سم داره، خطرناکه فلان، چون مغزمو شستشو دادم. میفهمی چی میگم؟ یعنی همش سیستماتیکی داره ساخته میشه تو مغز بچه روز اول هیچ چی بلد نیست. واسه همین نباید ما هیچ نوع توهم به بچه یاد بدیم. بعد کشورهایی که عقب موندن تو قسمت توهم هم خوب میدونن، یعنی آقا دعا مثلا تو ایران الان من همینجوری ویدیو میبینم که مثلا
نشون میده یارو تو آفیسش یکی میاد یه کاغذ میندازه پشت گلدون، بعد میگه من دعاتو دیدم انداختم بیرون، این چیزا رو تاثیر نداره. یعنی مثلا واقعا یه چیزی داره اتفاق میفته که مثلا دعانویسی داره الان آره همین الان، یعنی مثلا امروز نه مثلا 1 سال پیش. فکر مثلا داستان 20 سال پیشه. نه دعانویسی خیلی نیست که داره مد میشه و میدن و دعا مینویسن و نمیدونم اون میده به اون ببینین چی میشه و دعا میخونه. او آفرین، من دیشب با دوستم حرف میزدم، بعد ببین دوست من المپیادیه، با من اومده المپیاد، یه شاوت هم کنم به علیرضا، اسمش علیرضا، گفتش که آره من داشت صحبت میکرد یه بنده خدایی هست بیزنسش اینه که واژن کبوتر میفروشه تو ایران، تو تهران. چرا؟ چون برای گویا برای طلسم و دعانویسی که تو به دختر برسی اینا به این نیاز دارن. بعد پسر داشت موتش که آره من خیلی از دوستامو میشناسم و خودم یه مدت به این داستان اعتقادش من میبینم که وات اصلا کل این بیزنس فول مگه داریم، یعنی چی؟ میگم احمقیت انسانو. حالا اینو من میگم دیگه، میگم چیو نمیگم. من یکی از دلایلی که شروع کردم گل کشیدن این بود که احمق باشم. شاید باورت نشه احمق بشی. احمق بشم. من هر جا شنیدم که آقا گل بکشی احمق میشی و من انقدر احمقیت دیدم خسته شدم. گفتم آقا اگه من توی جمع یالم احمقم، منم اگه احمق باشم خیلی بیشتر بهم خوش میگذره، چون منم شروع کنم به شبه باور کردن، میترسم چرا من انقدر فرق دارم با همه، چرا همه چیو من متفاوت میبینم. برای همین شروع کردم کشیدن که خنگ بشم. بعد استادی از هاروارد یا استنفورد در اومد، بعد میفرستم اینطور نگاه کنید. از هاروارد یا استنفورد در اومد که توی دنیا 5 تا چیز مغزو باهوش‌تر میکنه: شکلات، بلوبری، ورزش، مدیتیشن، علف. با اینطوری بودم بارو بابا دیوونه. اینم بهت بگم ها، دلیل نمیشه که هاروارد یا حتی آکسفورد، استنفورد اینا همه رفرنساشون معتبر باشه. نه میفهمم. مثال برات میزنم. آره ببین چرا بهت میگم، توی بحث مارکتینگ یه بحثی داشتیم، دقیقاً یادم نیست بخوام دقیقشو بهت بگم، حرفم دقیق نیست ولی کلیتش مطمئنم درسته. وقتی که شیر خشک اومده بود، این تحت عنوان جانشین شیر مادر نسل داد تو بازار اینو دیگه، فهم نسل هم اول عرضه کرد، مطمئن نیستم، یه شرکتی بود و این خب طرفدار نداشت، همینجوری بودن که خب دیوونه ای مگه ما شیر داریم. بعد اومدن گفتن که آقا چیکار کنیم چیکار نکنیم. تو مارکتینگ این شرکت میگه که ما باید بیایم به جای پول تبلیغات نصف اون پولو بدیم به بیمارستانا و دکترای معروف، ببین که آقا شما باید بگی شیر خشک کاملتر از شیر مادره. این اتفاق افتاد و بوم فروش شیر خشک یهو اینجوری رو نمودار رفت بالا. بعد از این داستان اومدن گفتن که آقا بعد این مدت فروشمون خب خیلی عادی شد، حالا باید چیکار کنیم. بعد این مدت اومدن گفتن که آقا آفریقا خب سینه‌های خیلی بزرگی دارن ژنتیک دیگه، آفریقایی‌ها و آمریکای جنوبی، شیر دهشون خیلی بهتره اروپایی‌هاست اکثرا. ما بیایم چیکار کنیم؟ ما بگیم آقا شما شیرتون ضعیفه، به مشکلی خوردن، اینا آب نداشتن، شیر خشک آب میخواد، توی دمایی جوشونده بشه فلانه، اینا رو یه سری تستر دادن به آفریقا، گفتن مهم نیست، ما اصلا نمیگیم و از روم بسته‌بندی هم خیلیشون سواد ندارن انگلیسی بخون، نمیگیم چه جوریه، فقط به چند تاشون توضیح میدیم که اینو باید با آب قاطی کنی. بقیه‌اش هم اونجاشون قبیله‌ای زندگی میکردن اون زمان، داستان خیلی چندین سال پیشه، دهم به دهم میگن اینو با آب قاطی کن بده بچت. تو آفریقا بالاترین فروشه داشتن 5 سال نسبت به کل دنیا. این داستان برای سیگار هم اتفاق افتاد، فکر کنم 60-70 سال یا شاید هم بیشتر دکترا ریسرچ داده بودن که سیگار برای سلامتی خوبه. آره این بولش خالص. بابا من تبلیغ خودش رو دیدم، دکتر اینجوری از اتاق چیز میاد بیرون، یه خانم حامله است و این دمش سیگاره، بعد از اتاق میاد بیرون، میاد تو راهرو، دوربینم باهاش میاد بیرون، بعد سیگارش از دهنش در میاره، یه فوت میکنه، میگه سیگاریو که من به خانمای حامله رکامند میکنم مارک اینه، از همه به نظر من بهتره. یعنی نه آدم معمولی، زن حامله، یعنی مارکتینگ کثیف‌ترین چیز دنیاست. حالا این چیزی که بهت میگم این خیلی جالبه، توی تد تاک داره یارو صحبت میکنه، بعد وقتی میگه وی یا هم میگن اوه یا سالن میریزه به هم، بعد میگه که آره
Don't kill the messenger. من فقط دارم ریسرچ هم براتون توضیح میدم، چون گوشه داره میگه مثلا این توی شده توضیح میدم، میگم فقط دارم ریسرچ هم براتون توضیح میدم. بعد یه برنامه میکنه میگه what was I talking about راجع به چی حرف میزدم، یعنی یادم رفت چتم. یعنی میگم موضوع راجع به وید نیست، موضوع راجع به مثلا یارو راجع به سلامتی رگ و مغز و قلب صحبت میکنه. بعد میاد میگه این 7 چیز خار مادر مغز و قلب و از بین میبرن. نه میاد یه جای ریسرچش میگه که ما تا 2010 فکر میکردیم که سلولای خاکستری مغز به یه تعدادی هن و بعد فقط از وقتی به دنیا میمیره، ولی ما از سال 2010 به بعد فهمیدیم که اینطوری نیست، مثل عضله میمونه مغز، میتونه کم و زیاد بشه و ریسرچ ما نشون میده که 7 چیز وحشتناک اینا رو کم میکنن. بچه‌ها که دوست دارن بدونن، سیگار، تریاک، کوکائین، چاقی، استرس، 2 چیز دیگه هم بود حالا نمیدونم اینا از اصلیش بود، مشروب با مثلا که کافی. بعد جدی کافی نبود، نه کافی نبود. بعد میفرستمش برای خود. بعد میگه اوکی. 5 چیزم برات خوبه، اون 5 تا هم میگه. بعد به وید که میرسه همه میگن اوه، بعد میگه من فقط دارم بهتون ریسرچ رو میگم، من کاری ندارم چیکار کنم بکنم. و میگم این برای من خیلی جالب بود و وقتی من پیش دکتر رفتم میخواستم بزنم کنار گلو، هر چقدر که با رو بحث کردم که مثلا یه چیزی به من نشون بده که خیلی بد باشی و فلان، هیچی نداشت به من بگه، فقط همین چیزی بود که مثلا در واقع مامانت میگه، آره یه خورده مثلا بیشتر میگه، آره مثلا میگه رفتیم آدمای ایموشنالش میکرد، نه مثلا میگه آقا این استایل نشون میده که اینا گسخل میشن. بعد نگاه میکردی میرفتن توی مثلا وستمینستر شما 20 تا دراگی آوردن، بعد میگن که شما وید کشیدی، میگه آره، بعد باشون تست کردن خب وید بده، میگه خب دایوس این یارو رو کوکائین و هروئین تو بهش میگی وید زدی، خب تاثیر هروئین و کوکائین نمیشه، تو بعد چند پیدا کنی که تو زندگیش به غیر وید نزده. بعد جواب دکتره به من این بود که آخه اکثر آدمایی که وید میکشن کارهای دیگه هم میکنن. میگم خب that does not solve my problem. مشکل تو داری به من استادی کسی که هروئین زده رو داری میدی به من میگی گل بده، خب من دارش هروئین نمیزنم، قولم بهت میدم هروئین نمیزنم تا آخر عمرم، انقدر کنترل دارم رو خودم که 25 ساله دارم گل میزنم، هیچ چیز دیگه امتحان نکردم، 25 سال دیگه همین کارو بکنم. ولی هیچ استادی نبود که نشون بدم، برای همین من همیشه تو در هم بودم. اینم که اومد اینو گفت که اصلا گفتم برو دیگه جمعش کن دیگه، واسه من گل رو با خیال راحت میزنم الان، حداقل با دستگاه مسکو این حرفا میزنم، نمیکشم که برای شوشو اینا بعد اگه بخوای بکشیش. دیدم توی استوریت گوشته بودی حالت کیسته است میزنی، خیلی باحاله، خیلی باحاله. نه میگم من خودم به شخص رد لاینم دراگه، ولی همونجور که گفتم سیگار رو من الان کویت کردم، نیکوتین، الکل. حالا الکل غیر شب کریسمس و شبی که ما قهرمان شدیم واسه لاکروس 2 تا مدال اونجا دارم، الان چیز شده، تار شده، محو شده، امسال 2 تا طلا گرفتیم. غیر اون شب که دستای منو بسته بودن هم تیمیام، دهنمو باز کرده بودن، یه باتل شامپاین، 2 تا شات ویسکی، 1 شات تکیلا، من هم چجوری بالا نیوردم اون شب. ببین یه پوینت آبجو هر چی دم دستشون بود ریختن سر این که من فاستینگ دایت بودم، 7 ماه الکل 0 نمیخوردم هیچی و اینا میرفتن پاب، اینجوری بودن که دیگه ما رو عقده‌ای کردی، امشب پدرتو در میاریم، دستامو با چسب بسته بودن. و غیر اون شب و شب کریسمس که مثلا واین گلاس مثلا 1/3 شد رد واین زدم که خیلی سبکه، الکل اصلا نخوردم. بعد اون شب اسنوس میدونی چیه؟ چیز شامپاین و آب پرتقال؟ نه اسنوس نیکوتینه، پس ببینم ندارم. او میذاری تو دهنت ساک میزنی؟ آفرین توی انگلیس خیلی معروفه. مثلا اگه چیزو ببینی، مهرات هیدن توی ویدیو کلیپ جدیدش دیدم توی پادکست جدیدش اسناس داشت. اسناس خیلی بهتره سیگاره، ولی خب لذتو نابود میکنه چون نیکوتین خالص، مثلا ATMG اون خیلی بالاست، دوزای مختلف داره. آقا من این مدت رفتم از سیگار رو اسناس، از سیگار که من زیاد سیگاری نبودم، غیر از وقتی که تو ایران بودم مثلا یه نصف پاکتو میرفتم پاورچین رو سن 16 پشت بوم میکشیدم، اونم که خاطر به نظر من سن بود بیشترش. اومدم افتادم رو داستان انگلیس
بیشتر سویچ شد رو ویپ شدید که ریه من نابود شد. بعد از اون سویچ کردم رو اسناس هم اصلا نیکوتین نمیدونم میدونی یا نه فست میکنه، تنبلت میکنه. ذات نیکوتین یعنی من حداقل اینجوری بودم میزدم هم دستشویی میگرفت، فقط رو هر بدن یه جور میسازه، هم دستشویی میگرفت آنم بعد میرفتم دستشویی. همینجوری بودم که اوکی اصلا من دیگه نفس ندارم، من فلانم چیه، من آسم خفریوی هم دارم البته. و اونم دیگه اینجوری بودم که من دیگه نمیخوام. یه روز بیدار شدم من راه مختلفی امتحان کردم، خب سنم پایینه و نباید اینقدر شدید میشدی و اینجوری بودم که اوکی مثلا این راه نشد، این ریسرچ نشد. یه روز بیدار شدم شب قبلش پادکست تو رضا فرشته رو دیدم که رضا میگفتش که بابا مثلا من بی دلیل کویت کردم و اونم خیلی راه امتحان کرده بود. یه روز پاشم گفتم دیگه نمیخوام. منم فرداش اینجوری بودم که من نمیخوام، نیکوتین واقعا داره من زندگیمو نابود میکنه. و به این سوال 1001 روش امتحان کرده بودم نشد با کلی منطق و علم پشتش. یه روز پاشم گفتم دیگه نمیخوام. از پنجرم حال نمیتونم ستاپ کردم بک‌گراندمو، یه پنجره از اینقدر باز میشه لاش به خاطر اینکه خودکشی نکنه کسی مست باشه. کل اسناسام پرت کردم بیرون همین و الان 6-7 ماه حدودا لب نزدم به هیچ نوع نیکوتینی. الکلم که بهت گفتم و لایف استایلم رو عوض کردم، جیم میرم هفته 3 بار حداقل، توی تیم ملی ایران پوزیشن گرفتم الان واسه لاکراس رو حرفه‌ای چسبیدم. 37 کیلو تو 6 ماه من کم کردم، اصلا این غیر ممکنه. پدرم در اومد فدات بشم و خیلی حال کردم با این که من آدم سوبری هستم و آدم نچسب و بورینگی هستم دیگه با این لایف استایل سوپر بورینگم واسه بقیه. یعنی اینجوری هم که طرف من نیا، چون میدونی که مثلا ایلان ماسک آدمیه که بورینگه، یعنی نمیدونم دیدی مستند یا کتابشو خوندی، آدمی که زیاد دوست ندارم باش هنگ اوت کنم غیر اینکه الان پوزیشن داره. خیلی آدمای اینجوری ان، آدمایی که به قول خودم گفتن اینها روحیه کارآفرینی دارن. من قبل ریکوردم بهت گفتم تو خیلی عجیبی چون تو آی کیوت بالاه این دید ولی ای کیوت هم بالاه لعنتی، اصلا این غیر ممکنه. ولی خب گفتی که به 1001 دل ای کیو رو به دست آوردی و ایول بهت، واقعا ایول بهت، چون کار خیلی سختی. من ای کیو رو خیلی راحت به دست آوردم، این سنس که فهمیدم مردم حرف دلشون نمیزنن. این من فکرم دنیا همین، مخصوصا تو ایران همین. من تنها تریکم همین، اینجوریه که مثلا یه کتاب خوندم و یه کتاب میتونم بنویسم که چه گویی میخورم، نه کل اینم که آقا حرف دلمو میزنم، دروغ هم نمیگم. یعنی اصلا میرم به اون معلم وقتی میگم که ببین اگه تو خودکارتو اونجوری بنویسی منو بی‌ناموس کردی، دروغ نمیگم منو بی‌ناموس کردی، داغ میکنم داستانو که مثلا او این او اون، مادر بزرگم حالش بده من نمیتونم درس بخونم، اینجوری میکنم. ولی مثلا نمیرم به یارو بگم که یه مثلا چه میدونم، مثلا نمیرم بگم آقا من یه گنگ دنبالم، من اگه تو به من نمره ندی منو میکشن. چرت و پرت نمیگم که مثلا یارو مثلا میگه خب مثلا به تو خوام بکشن، باورپذیر دروغ کوچولو. آره واقعیت رو دارم بهش میگم ببین خدایی اگه تو به من نمره ندی من که دیگه اینجا پول مدرسه نمیدم، مدرسه میرم بیرون و نمیتونم احتمالاً درسی بخونم و این حقیقته. تو اگه اون روز چون اون نمره اگه به من میداد، به من اف میداد، من میافتادم بیرون. و من کل داستانم این بود که آقا تو الان قدرت اینو داری که یه نفر رو زندگیشو ببری بالا یا بکوبی. میفهمم زندگی زحمت کشیدی که به این پوزیشن برسی، مثل همون ایرانی که به اون پوزیشن رسید و تو رو بی‌ناموس کرد. من قبل به من فوش بده من بهش گفتم که ببین من ریدم همون ثانیه اول، اصلا ورق من هم نیده بود که بخواد بگه تو هم تقلب کردی. این چی میگه آقا من آردی میدونم ریدم، چقدر ریدم هم کاری نداریم، چجوری ریدم هم کاری نداریم، مهم اصل کار اینه که تو الان میتونی خودکارتو اینطوری کنی من برم به زندگیم برسم، میتونی خودکارتو اینطوری کنی من بی‌ناموسم. هیچ کسی هم از تو نمیاد بپرسه که چرا این کارو کردی، چی فکر کردی راجع به سوال، چرا فکر کردی خوبه. هیچ کسی با تو کاری نداره به غیر از تو. نه من قرار حرفی بزنم نه تو قرار حرفی بزنی. این بین من و تو میمونه واسه همیشه. میگم من از این کارا خیلی زیاد کردم. البته اینم بهت بگم، اینو قبلا یه توی اپیزودام گفتم خیلی باحاله. داشتیم میرفتیم نیویورک با یکی از دوستام، بعد تازه داشتیم با هم صمیمی میشدیم. بهش گفتم که
تو هواپیما که بودیم بهش گفتم که ببین من یه قدرتی دارم، یه کیپبیلیتی دارم که اگه بخوام مخ کسی رو بزنم میتونم. امکان نداره من بخوام مخ کسی رو بزنم نتونم. بعد یه جوری نگام کرد که مثلا اوکی گو نخور. آره گفتم قبوله، میفهمم خیلی ادعای بزرگیه. بعد رفتیم با هم دیگه نیویورک، شب رفتیم یه کلاب، رفتیم بالا، توی کلاب اپل میرفتیم بالا، رفتیم بالا اونجا یه میز داشتیم و همه چی اونجا بود، خواستیم گل بزنیم. اومدیم پایین، کاپشنمون رو پوشیدیم، اومدیم پایین، رفتیم بیرون، گلمون رو زدیم، برگشتیم تو کلاب. ولی بعد رفتیم خونه واسه مثلا یک ساعت طول کشید بریم و بیایم. وقتی برگشتیم کلاب دیگه خیلی شلوغ شده بود، داشت منفجر میشد پایین، داشت منفجر میشد بالا، داشت منفجر میشد. دیگه یه نفر رو آورده بودن که پله ها رو بسته بود. وقتی ما اومدیم پله ها باز بود. یکی اونجا واسطه، آره یکی اومده بود اونجا شده بود مثلا باونسر پله ها. بعد گفتیم خیلی خوب، رفتیم پیش یارو گفتیم که آقا ما بالا میز داریم و اینم عکسمون و اونجا. گفتش که نه با کاپشن نمیتونیم برین تو، کاپشن رو باید برین کد چک کنین. نه کندیم زده کد چک، مثلا کتی $20 دو تا باید بکنیم میشه $40. به علاوه این که باید به یه صف مثلا 17 نفر وایسیم، یعنی باید نزدیک بین 20 دقیقه تا 30 دقیقه اونجا علاف بشیم، $40 هم برای پول بدیم. وقتی که یه ساعت پیش بالا بودیم کاپشنمون هم رو میزمون بود چون ما میز داریم. خلاصه من و این دوستم هر کاری بگی کردیم، به یارو گفتیم آقا $40 میدیم به تو بذار بریم بالا. گفت نه آره باید برین کد چک. عجب. گفتیم اوکی، رفتیم واسه تو صف کد چک. رفیقم بغش من نگاه کرد، گفت فکر کردم که تو مخ هر کی بخوای میتونستی بزنی. گفتم خب آره نمیخواستم مخشو بزنم. آره. چی میگی؟ مثلا خب اونجا بودم با هم، چرا نمیخواستی مخشو بزنی؟ گفتم خب خیلی از من انرژی میبره، یعنی مغزم آوا بزنم رو فول فورس. آره. ناسشم روشن کنم. نمیخواستم این کارو بکنم. گفت باره بابا دیگه چه نگو. گفتم خب میخوای برام الان مخشو بزنم؟ آره خیلی جدی، خیلی هم آدم باهوشیه، از اونست که مثلا باید آزمایشگاه کار بکنه، مثلا خیلی اخلاقش این ریختیه، بابا پولدار برج میسازه. بعد گفتم که آره. گفتم اوکی، رفتم پیش یارو، دستم گوشم اینجوری رو گوشش یه چیزی بهش گفتم. بعد حالا اینو دوستم تعریف میکنه، میگه اینجوری وایسادم دارم سویل نگاه میکنم، رفت پیش یارو یه چیزی بهش گفت، بعد اومد عقب، بعد یارو اینجوری تنابو باز کرد، بعد سویل رفت بالا، بعد تنابو بست. بعد میگفت من خودم نگاه چی گفتی؟ وایسا، میگفت من خودم نگاه کردم، بعد رفتم جلو رسیدم به یارو، تا رسیدم به یارو اینجوری واسه منم تنابو باز کرد. بعد اومد بالا فقط منو گرفته بود، میگفت چی گفتی بهش؟ ما که همه چی رو بهش گفتیم، پولم بهش آفر کردیم، خواهیم چی بهش گفتی؟ چرا اول بهش نگفتی؟ بعد من الان یادم نمیاد چی بهش گفتم، ولی هر چی که بهش گفتم مخشو زدم. یعنی رفتم بهش گفتم که دود رامون بده، تو نمیفهم منطقه چیه، بالا حال میکنی چرا میخوای ما رو بگی؟ ولی آفر پول و دراگ و این داستانا ندادی؟ نه اصلا آفر ندادی. از اون آخر مثلا قبول نیم، هنر کردی به پول بدی، تو کاری نکردی، پول کار کرده. آره نه پول اصلا، چون خیلی جا پول جواب نمیده. ببین من امشب فهمیدم من تو مذاکره فقط باید خفشم، صفرم، منفیم. من مذاکره داغونم. ببین من برعکس تو هم تو این داستان، یعنی من فکر کنم مخ داداشه 8 سال 9 سالم هم نمیتونم بزنم. یعنی من اصلا توی مخ زدن، چه توی ریلیشنشیپ باشه چه توی مذاکره کاری باشه، به قول انگلیسی ها افتضاحم، یعنی به طرز عجیب غریبی افتضاحم. نمیدونم من چجوری درستش کنم، هر کاری میکنم خیلی مصنوعی میشه. یعنی مثلا تکنیک مذاکره خیلی بلدم، ولی میشینم جلوت مثلا تیری اف میزنم، میگم که آره ببین درکت میکنم، شاید مثلا اگه منم جای تو بودم این پروداکت خیلی قیمتش بالا باشه نمیخریدم، این همه مثلا آلترناتیو برات هست، رقبای دیگه هستن، ولی خب به دلیل مثلا کوالیتی بالای ما فلان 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 من اگه جا تو بودم برند ما رو انتخاب میکنم. ولی باز نظر خودته، خیلی مصنوعیه، حداقل فارسی ببین چی میگم. ولی تو آدم نیستی، تو مذاکره تو این خون و رگته. آره من نمیدونم. بعد من اصلا اینجوری آقا من اومدم اینجا، حالا که داریم اینجوری صحبت می‌کنیم، من اومدم اینجا، بعد یه مغازه بودش به اسم بامبی کامپنی، فرنیچر میفروخت، وسایل خونه میفروخت.
بعد من رفتم تو انبار این کار گرفتم. یعنی کار من این بود، من جمعه ها میرفتم اونجا، کامیون میومد چون زورم زیاد بود، جعبه رو میآوردم میذاشتم تو انبار، میرفتم تا جمعه دیگه. بعد از اینکه 6 ماه همونجا انبارداره، یه خانومه بود خیلی هم نایس بود، انبارداره به من کلی انگلیسی یاد داد. من انگلیسیم خوب بود، جرئت نداشتم حرف بزنم. این خانم انگلیسی منو کشید بیرون، با هم حرف زد و قشنگ من راحت شدم. بعد از اینکه راحت شدم، بعد از مثلا چه میدونم 3 ماه 6 ماه یادم چقدر بود، منیجر مغازه بهش گفتم به من کار میدی جلو؟ بعد گفت آره. بعد توی اون مغازه جوری که بود، مغازه تقسیم میکنن به 6 تا قسمت، هر کسی یه قسمت رو میگرفت. مثلا جلوی مغازه سمت راست یکی بود، وسط یکی بود. بعد اگه هر کی اونجا چیزی میخرید تو بودی و پولش هم میرفت تو زیر حساب تو، یعنی تو اونو فروخته بودی. و من اونجا که من کار کردم، بعد از 3 ماه برامون یه نامه فرستادن با یه دونه جعبه پر کادو، وسایل خود کمپانی بود، مثل شم و این چیزا، جا مثلا لیوانی و اینا. خیلی حس خوبیه. فرستادن که جلوی مغازتون سلزش 2 برابر شده و ما نمیدونیم کی تو این پوزیشنه، ولی خواستیم تبریک بگیم بهش و اینو تو کل مغازه بینتون تقسیم کنین کادوهاتونو. که همه اومدن من تشکر کردن. چون من هیچی از اون جعبه ور نداشتم، چون همش چیزای وسایل خونه بود، من وسایل خونه می‌خواستم چیکار کنم. بعد از اون رفتم توی کمپانی کار کردم به اسم ادی باور. ادی باور یه کتاب داره که هر سال چاپ میکنه، می‌نویسه اتفاقای مهمی که تو اون سال افتاد تو کمپانی ادی باور چیه. رفتم ادی باور، بعد از 7 ماه رفتم توی این کتاب، به خاطر اینکه تو کل 50 سالی که این کمپانی باز بوده تا حالا نشده بوده که یه نفر بیاد کار بگیره و از روزی که کار گرفته واسه 6 ماه هر هفته پرفروش‌ترین شخصیت باشه. و اسم ما رفت تو کتاب ادی باور، هنوزم باید باشه به اون رکوردی کسی که تا حالا اینو زده. واسه من مثلا میگم، من تو سلز نمیتونی باور کنی چطوری میتونم شروور نه شروور. من دقیقاً باور نکنم دارم میبینم دارم مستند میبینم یارو جینیس تره جردن بلفورد جلوم نشسته. نه من متاسفانه تو رو نمیتونم بحث کنم. این خیلی جالبه. نه پدر تورو. نه ببخشید، تورو میتونم بحث کنم، سر پول نمیتونم بحث کنم. یعنی مثلا اگه بشینیم جا خودم کانترکت ببندم، میدونم الان چیزی که داری میگی مزخرف داری میگی، باید بشینم گم بزنم بهت و فلان اینا، ولی نمیتونم چون بچگی بابام ما رو. من برعکس تو هم. من کامل برعکس تو هم. حرف تو بگو تا من بعد. همین من پول رو نمیتونم سر کانترکت، ولی سر منطق و چیز خوب و رابطه و اینا، بیزنس و شکلی بهتر کنیم میتونم باید بحث کنم. یا مثلا یه مثال دیگه دارم، رفتیم وگاس با 8 آدم. من چون من قضاییم، از روز اول که رسیدیم وگاس گفتم آقا بچه هر گوی میخوایم بخوریم، من هیچ کار بر ندارم، فقط من میخوام برم این وین چیزشو بخورم، غذای از این بافه داره که $80 میدی هر چقدر میخوای بخوری، و خیلی معروفه، مثلا در لول مثلا وگیو بیف توش داره، خب خیلی معروفه و میخواستم برم اینو امتحان کنم. اصلا هم خوب نبود، حالا کنه نه معمولی بود دیگه. بعد روز اول بچه‌ها شب گفتن فلان کار، روز دوم فلان کار، سوم خلاصه مون تا روز پنجم که روز آخر ما ششم صبح داشتیم برمیگشتیم. روز پنجم بچه‌ها دیگه گفتن دیگه آقا روز شب آخر نمیتونیم بریم اینجا که بنده خدا روز اول خواسته. رفتیم اونجا، رسیدیم مثلا چند 400 نفر جلومون بودن. بعد یارو اومد گفت آقا شما برین، مثلا نفر 300 به بعد گفت برین. گفت الان مثلا ساعت 8 ما تا 10 بیشتر باز نیستیم و ما نمیتونیم بیشتر از 200 نفر رو راه بدیم تو 2 ساعت آینده، واسه همین شماها برین، اصلا خودتون علاف نکنین. دیگه رفتن و بچه‌ام خیلی همه ناراحت شدن. ما رفتیم جلو، شروع کردیم اصرار که ما رو راه بده تو. هر کاری کردیم راهمون ندادن، مخصوصا که اون بچه‌ها خیلی احساس بدی داشتن. اون 7 نفر دیگه خیلی ناراحت شده بودن که این بنده خدا روز اول به ما اینو گفت، هر روزم گفت، ما هر روز گفتیم فردا ببینیم اینجوری شد. خیلی نامردیه به سهل، خیلی احساس بدی داشتن. همه خودشونو کشتن که اجازه بدن ما بریم تو و گفت آقا نمیشه، اصلا فکرشم نکن. خلاص ما اومدیم بیرون و اینجا رفتیم بیرون، یه 7-8 قدم که راه رفتیم من گفتم که بچه یه دقیقه وایسین. من برگشتم اون تو، مخ دختره رو زدم، هممون رو راه داد تو. بعد تو کل اون 1 ساعت و نیم که داشتیم غذا می‌خوردیم، اینا همه این 7 نفر از ما میپرسن که
چی به این گفتی؟ فقط سوالشون بود که چی به این گفتی؟ چون ما خودمون رو کشتیم. یعنی از اینکه هر کاری که بتونی منطقی باشه، پولی باشه، خایمالی باشه، چاپلوسی باشه، هر کاری که تو بگی ما کردیم که جلوی تو بیابونشیم، تو رو راه بدن تو و نشد. بعد تو خود باید اینجا زیر 30 ثانیه با یه چیزی گفتی یا راه داده تو و هولد کرده بودم، اضافه پول داده بودم که مثلا گفتم مثلا پول 8 نفر مثلا میشه نفری $50 مثلا میشه $400. من خودم هم اضافه رو 8 مرده بودن، گفتم 8 علاوه 9 نفر که بعد اون زنم اومده به اون پول من پس داده بود. بعد میگفت ما فکر کنیم پول اضافه دادی، نه پولم داره پس میگیره دیوس. وای تو واقعا دیوونه ای تو مذاکره. حسودیم داره میشه حقیقتش، حسودیم داره میشه به شدید. نمیدونم داستان چیه. من خیلی افتضاحم. ببین من برعکس تو هم، من تو پول، من خالم چند ماه پیش عاشق شاهین نجفیه، چندین سال فنشه، من میشناسین شاهین نجفی، سینگر، خواننده است. بعد من بهش گفتم به بابام گفتم بیاد لندن بعد بهم پول بدید، من خب اونو برم، یعنی کاری ندارم جز فیوریتای منه. بعد بابا میگفتش که برو گم شو، مثلا زد اون چند ماهش گفتی زد بازی اومده بهت پول دادم، فلانی اومد، نمیشه که هر سری این بیاد اون بیاد. کله در اومده کارخونه رو داری نابود میکنی. بعد خالم گفتش که طوری نیست، این هر وقت شاهین نجفی اومد لندن فراخوان داد پوستر زد بگو من پولشو خودم بهت میدم. حالا بعد با گفتش که نه اون نمیخواد و اینا. من اینقدر پر رو هم این هفته میخوام زنگ بزنم خالم، میگم خاله تو گفتی پول میده به من، ربطی نداره، حرفی خودت زدی، اوکی این شماره کارت من، زحمت بکش. من اصلا توی بحث پول با هیچ کی شوخی ندارم، یعنی از بچگی هم اینطور بودم و یعنی مثلا میگم با چرت و پرت میرفتم سنگ بند میخریدم، مثلا 10 سالم بود 9 سالم، گرم بندش میکردم، جمعه میرفتیم باغ. به فامیل مادری من خیلی بزرگم، فکر کنم 10-13 تا نوه دارن، 4 تا خاله دارم، خیلی بزرگه، خاندان میشه حسابش میکنه. بعد اینا رو میفروختم به بچه‌ها هم، مثلا به قول خودم خریشون میکردم میفروختم. بعد خالام دیوونه شده، مثلا بابا نکن، مامانم بهشون گفتن که بابا فلانی تو رو خدا بچه‌تو بگیر کنترلش کن، نمیشه که یارو مثلا بچه‌م یه هفته تمام داره گریه میکنه که من میخوام از امیر فلان چیزا بخرم، من میگم نه اصلا پدر سوخته من بود، یه چیزی که 5000 تومان میارزه گفتم 50000 تومان اون موقع 10 سالگی من، و پدر سوخته بازی هم دارم میوردم، بیزنس از بچگی کثیف، ولی میکردم دیگه. به هر حال این داستان بود و پول میگرفتم، مثلا خالم تو روم میومد که نه و نمیشه و این کار درست، من میگم پول منو بده بابا، چی میگی، من توافق کردم دیل کردم با بچه. ولی تو بحثای غیر پولی افتضاحم. من آدمیم که همیشه از بچگی میگفتم ببخشید بی دلیل، بابام همیشه میگه کاری نکنی، یک عذرخواهی کنی، دو اینقدر عذرخواهی نکن. بعد من از اینا که مثلا میرم یه جا ببخشین این چنده، ببخشین این چنده، خب ببخشین، ببخشید و مرگی، یعنی چی اینقدر ببخشید این چنده، ببخشید چه دیگه کلمه زشتیه، می‌بینی چی میگم؟ حتی این تو انگلیسی منم یه مدت منتقل شده بود که دیگه کنترلش کردم. خیلی آدم تعارفی هم بعضی وقتا دیگه خیلی پر رو بی تعارف، بالانس ندارم کلا تو زندگی من، خیلی بده. از ADHD میاد البته، اون 0 و 100 بودن. ولی اتفاقا خدای مریضی، هوای لندن افتضاح سال، خوش وارد کانادا همیشه بارونه. ببین اونجا سرده، اینجا مثلا من دیروز ومبلی بودم بازی انگلیس بلژیکو، بعد آفتاب بود روزش، من اینجوری بودم که اوکی خیلی هوا خوبه برام بازی رو ببینم. ببین مثلا یه فلیس پوشیدم زیرش یه دونه دورس، گفتم کاپشن نمیشم دیوونم مگه، و دارم گفته بود که بارون نمیاد مثلا تا 3 روز دیگه. ببین رفتم بیرون یهو دیدم دراسمون باز شد، یهو بارونی گرفت مثلا تو این 2 سال من ندیده بودم. بعد من اینجوری بودم که اوکی سرما خوردم. صبحشم رفتم بلیطو از یکی گرفتم که مریض بود، همین سم که گفتم، 2 ساعت تو حلقه اون نشسته بودم، ولم نمیکرد، داشت خاطره میگفت از اکسش. من اینجوری که من دیگه قطعا مریض شدم. فقط چیل کن باش و برو بازی ببین حال کن. ببین اینقدر سردم بود که من بین 2 نیمه بازی شروع کردم سرفه کنم، گفتم اوه دیگه این چند روز من افتادم نابودم. و هوای انگلیس افتضاحه. همین امروز صبح بلند شدم گوش دادم دیدم هیچ صدای بارونی آبی نمیاد، گفتم خب عالیه. شلوار رو عوض کردم، تیشرت رو عوض کردم، کاپشن پوشیدم، جوراب کفشو پوشیدم، رفتم که می‌خواستم یه 5 آشغال بردارم برم به جای خاصی بندازمشون برگردم.
ساعت 6 صبح بود، تاریک بود، هوا همم خواب بودم، گفتم میرم تا 7 برگشتم هیچ کی نمیفهمه تموم. بعد قشنگ دیگه خودم آماده کردم در رو باز کردم بیرون، دیدم داره بارون میاد. به من نگاه کردم، یه فوشی به خدا دادم و برگشتم تو تخت گفتم خوابیدم 2 ساعت دیگه. پس اونجا هم داستان بارونه داری. دقیقاً همین. ولی هوا چنج نمیشه، بابا دیوونه است. آخه این مشکل ودر نمیتونه پیش بینی کنه. نه اینجا میگن باید مایو با چترتو با هم ببری بیرون چون نمیدونی کدومه. دقیقاً اینجا هم همینه. خیلی بده. مثلا برای ما ایرانی‌ها که به هوای گرم و سرد و خشک عادت داریم. مخصوصا من که اصفهانی ام، باز از تهران خیلی اوضاعش بدتره. مثلا این روزا اصفهان سرماش استخونو میسوزونه تو زمستون، گرماش پدرتو در میاره. مثل تورنتو و آلوده است. خیلی افتضاح. نه اینجا کل سال بین 5 تا 30 میره. بگو 0 تا 30. 0 تا 30 میره 0 میره 30. مثل انگلیس هاتو به 30 نمیرسه هیچ وقت. 0 تا 20. امسال 41 و زد امیر. کجا؟ انگلیس؟ اینجا. ها اونجا فکرم انگلیس رو میگی. واو. امسال کل دنیا گرم بود، انگلیس داشت بارون میومد، ایتالیا جنگل آتیش گرفت، انگلیس تو تابستون شور. من اینجوری بودم بابا چه خبره این 20 آب شده. کل جنگل داره آتیش میگیره تو بابا ایتالیا نباید اونقدر گرم باشه، جنگل آتیش گرفته. بعد مثلا تو خود اروپا 2 تا جز کشور اون ورتر داره بارون میاد. اصلا میک سنس نمیکرد. دیوونه از هوای انگلیس. جالب. آقا دمت گرم واقعا، مرسی از این داستان که تعریفی خیلی جالب بود. آکسفورد رفتن تو اینا خیلی همش باحال بود. قدم مرسی که این فضا رو بهم دادی. فرهنگشو خیلی حال کردم من واقعا، با لذت بردم. اگر چیزی موضوع خاصی هست که میخوای بگی بگو، اگر نه که بریم بچه‌ها برن حالشو برن. حتما. منم اول دوباره از سهیل تشکر میکنم، از شما تشکر میکنم. اگه این پادکست رو کامل دیدین امیدوارم که لذت برده باشین و اگه تونسته باشم کمک کنم 100% خیلی خوشحال میشم. فقط من اگه اجازه داشته باشم یه چیز بگم. برای تیم ملی لاکروس بلر داره این استیکشه. ایران پلیر کافی نداره در حال حاضر. اکثرشون هم امریکایی هن، هاف ایرانی هاف امریکن هن و توی ایران تازه آکادمی شروع کردم لاکروس یاد بدن. اگر ساکن ایرانین و دوست دارین شانس بازی کردن تو هیچ گارانتی نیست، شانس بازی کردن توی المپیک داشته باشین، چون 2028 المپیک یو اس لاکروس داره. حتما پیگیر باشین از طریق اینستا و گوگل. خوشحال میشیم که توی ترایل تیم ملی ببینیمتون. و همین لینک مرسی ازت. اینستاگرامت رو میذارم توی دیسکریپشن. مرسی، دستت در نکنه. حالا من پیجم پرایوته ولی دایرکت همه رو میخونم و هر کی من پیام بده قطعاً باش حرف میزنم. اوکی. دمت گرم بچه‌ها، دمتون گرم. چاکس. اقتصادی